خب یعنی که این همه امروز مردم ما اینقدر توی دادن قدرتش دارن، غیر از این حالا حدیثایی که در پایان میاد گوش اندازه برادرای زنگی، برادرای عزیز، خواهران عزیز، اونایی که فرزنداتون به بلاغت رسیدین، شما طبقی یا رسول الله صلی الله علیه و کنید اگر حاجت نداشته باشید پیامبر صلی الله علیه و سلم که هل عندك من شيء تصدقها، تو یگان چی داری که به معرض بگی؟ گفت که ما عندي الا ازاری یا رسول الله فقط ازار. خب این بود درباره توی است برادرای عزیز. اگر کسی که با همین اصول اگر خانواده شود ان شاء الله یعنی که او روزی یکی رو میبیند و اینجوری نکاح چه که در بالا دیدی صحبت وعده الله تعالی هست که در اون وعده بایگری داده شده است، کسی نکاح میکنه بای میشه. ببینید یه حدیث رو میگویم، هم آیدی مهر است هم آیدی توی است. حکم الولیمه، ولیمه توی نکاح چه حکم دارد؟ حتمی هست؟ حتمی نیست؟ انها من السنن المستحبه عند اکثر العلماء. نکاح یعنی ولیمه توی نکاح در نزد اکثر علما مستحب است، سنت است، خوب است. یعنی رفت و اگر اگه انسان امکانیتی توی کردن نداشته باشدم نکاحش درست است، توی نکرد مثلا، لیکن شرط های نکاح به جا آمد. مثلا پدری کلیند در نزد دو شاهد به داماد گفت که من همین دخترم برای تو در حضور همین دو شاهد نکاح کردم و تو خانه‌دار کردم. او گفت که من قبول کردم، نکاح به جا آمد. توی یعنی حتمی و شرط و شرط های صحیح شدن نکاح نیست، سنت است، ثواب است، توی کرده دادن خوب است. خب و منهم من قال بوجوبها، بعض علما گفتن واجب است، چون که ظاهری قول پیامبر صلی الله علیه و سلم اولیم ولو بشات، توی کردته اگرچه با یک گوسفند باشد. گفتم در صحیح بخاری و مسلم به عبدالرحمن ابن عوف سفارش دادن توی کن اگرچه با یک گوسفند باشد. گفتم این دلالت میکند که واجب است، چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم امر کردن. لیکن در دیگر حدیث طبرانی آمده است، حدیث ابو هریره، پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه الولیمه حق و سنت، توی حق است، یعنی این امر شریعت هست، امر مشروع هست، کاری ثواب هست، کاری خیر هست و سنت هست. یعنی کسی کند ثواب میگیرد. رفت و کسی اگر امکانیتی توی کردن نداشته باشد ولی حاجت زیاد به نکاح دارد و به توی قدرت ندارد، اجازه است که توی نکند. یا اینکه توی به یک شکل 10 نفر اگر تعام توی به جامعه بیاید، یا چه خیلی که حال توی های پیامبر صلی الله علیه و سلم به شما نقل میکنیم. حضرت انس رضی الله عنه خادم جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم گفتند که ما رأیت رسول الله صلی الله علیه و سلم اولم علی امرأة من نسائه ما اولم علی زینب فإنه ذبح شاة فأطعمهم لحما وخبزا حتى تركوه متفق علیه. حضرت انس میگن که یگان زنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم را ندیدم که پیغمبر صلی الله علیه و سلم به اون زن، یعنی به توی اون زن اینقدر توی با حشمت داده باشن، مثل نکاحی زینب بنت جحش که نکاحش الله تعالی از بالای 7 قبت آسمان در سوره احزاب نکاح کرده ماند بدون شاهدین. الله تعالی با نص قرآن خودش نکاح کرد حضرت زینب را. بنابراین حضرت انس میگن که یگان زنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم را تویش مثل توی زینب نبود. پیغمبر صلی الله علیه و سلم در تویش گوسفند ذبح کردند و مردم گوشت و نان طعام دادند. لحما و خبزا، نان و گوشت به مردم طعام دادند. حتی ترکو، حتی مردم سیر شدند و گوشت باقی ماند. یعنی به درجهش مردم سیر کردند که لیکن دیگه چیزی هم نبود و خیر، نان و گوشت. همین که دیگه یگان زنی پیغمبر صلی الله علیه و سلم تویش مثل توی زینب نبود، سیر گوشت، سیر طعام. یعنی از همه توی عالی درجه پیغمبر صلی الله علیه و سلم همین بود. میگذاریم به دیگر حدیث. حضرت انس با خادم جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم، فضیلت خدمت اهل علم است. وقتی که خدمت اهل علم میکنه علم زیاد میگیرد. بنابراین حضرت انس از جمله 7 نفر آدمایی که از پیامبر صلی الله علیه و سلم حدیث زیاد روایت کردند.
من المکثرین، از جمله آدمایی که بسیار روایت کرده است، برای اون که بسیار همراه بودن. از روزی که به مدینه آمدن 10 ساله بودن تا روزی وفاتشون 10 سال ملازمت جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم کرده، خدمت رسول الله صلی الله علیه و سلم کرده، خوشا به حالش، خادمی رسول الله صلی الله علیه و سلم، خادمی رسول الله، نسبش با الله میرسد، به الله تعالی نسبت داده میشد، خدمتگاری رسول الله. خوشا به حالش. بعضی علما از استادان ما میگفتن که کاش که ما در زمان پیغمبر صلی الله علیه و سلم به دنیا می آمدیم، کاش خدمت آن حضرت صلی الله علیه و سلم میکردیم. صاحب السوادین و النعلین، عبدالله ابن مسعود را وصف میکنن که صاحب دو پای افضال پیغمبر صلی الله علیه و سلم بود. پای افضال پیغمبر صلی الله علیه و سلم در زیر کتفش گرفته میگشت اگر وارد مسجد شود، صلوات الله و سلام علیه. خلاصه حضرت انس میگن که ان النبی صلی الله علیه و سلم اولم علی صفیه بتمر و سویق، در نکاح صفیه خرما و سویق دادن. خرما میوه خرما، سویق حلوا عبارت از آرد و روغن و خرما. آرد، روغن و خرما که دارای قندی بلند دارد بسیار حلوای شیرین میشن. همین حلوای خرمای طعام دادن بسیار حلوای خوبه، به نان هم خورده میشد و انسان سیر میشد. این حلوا رو به نان خورده میشه، بسیار خوشخور است. روایت احمد. خب حدیث صحیح است. روایت عایشه را گوش میکنیم. حضرت عایشه میگه که ان رسول الله صلی الله علیه و سلم اولم علی بعض نسائه بمدین من شعیر، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم به بعضی از زنهایشان در تویش 2 کف جو قطی توی دادن. 2 کف جو، یعنی 2 کف جو گرفته نام کنیم چقدر نام میشد؟ به نانهای کلان تاجیکی 1 نان یا 2 نان میشد. 2 کف جو همین خطی توی دادن. مسندی ابو یعلا، حدیث صحیح هست اینم. یعنی هر زنهاشون هر خیل بود. ببینید زینب به گوشت و نان دادن، صفیه و خرما کدی حلوا دادن و بعضی زنهاشون با 2 کف جو کدی توی کردین. خب یعنی که این همه این روزه مردم ما اینقدر توی دادن قدرتش دارن. غیر از این حالا حدیثایی که در پایان میاد گوش اندازه برادرای زنگیر، برادرای عزیز، خواهران عزیز، اونایی که فرزندان به بلاغت رسیدین، شما طبقی، البته این درسای ما هستش برای مسلمان ها هست، برای آن آدم هایی که دستوری الله و دستوری پیغمبر صلی الله علیه و سلم به جان خود قبول کرده عمل میکنه. برای مسلمان ها هست که به گفتی مردم کار ندارن، مردم چی میگوین چی نمیگوین، طبقی شریعت عمل میکنن، برای اونها هست. ببینید حضرت عایشه در روایت ابن ماجه میگن که اینش درباره اعلان نکاح هست. اعلنوا النکاح، اعلان نکاح کنید، یعنی نکاح اعلان کنید، نکاح پنهانی نباشد. و این حدیث در مسند امام احمد از روایت عبدالله ابن زبیر آمده است. اعلنوا النکاح، نکاح اعلان کنید. گفتن نکاح اعلان کردن با همین یعنی نان جوین با یک طعام عادی هم میشه. و در این حدیث هم صحیح است. امام حاکم هم روایت کردن گفتن که هذا حدیث صحیح الاسناد ولم یخرجه، این حدیث صحیح است ولی که امام بخاری مسلم روایت نکردن و امام ذهبی گفتن صحیح است. حدیث دیگر اینش متفق علیه است، یعنی در صحیح بخاری و مسلم است. حدیث حضرت ابو هریره پیامبر صلی الله علیه و سلم در این حدیث نقل خود ابو هریره است، میگن که شر الطعام طعام الولیمه، بدترین طعام طعام توی است. از همه طعام بد طعام توی هست. برای چی؟ یدعا لها الاغنیاء، بایها دعوت کرده میشد و یترک الفقراء، فقرا دعوت کرده نمیشه. حتی بعضی آدم‌ها رفته از دیگر محله بعضی بایهای نام به نام خبر کرده می خودش کم بغل یا طبقه میانه مردم است، لیکن رفته بو بایهای خبر میکنه. او بای که دیگه علاقمندی نداری، رفت و آمد نداری، در یک جا کار نمیکنی، برای چی اون بای خبر میکنی؟ یعنی بای ها رو خبر میکنن، کم همسایه های کم بغلای همسایه سانی فراموش میشد.
همسایه کمبغلای خبر نمیکنن. از همین لحاظ، از همین جهت حضرت ابو هریره گفتن که بهترین طعام توی نکاح هست، بایها دعوت کرده میشه تو کمبغل ها ترک کرده میشه. و من ترک الدعوت فقد عصى الله و رسوله. لیکن کسی که دعوت نکاح قبول نکنه گناهکار میشه، گناهی الله و رسول گناهکاری کرده صلی الله علیه و سلم. توی نکاح به که دعوت شدید اجابت کردن فرض است. یا اون کس اگر به توی نکاح خبر کند باید روید. میرید، اگر دیدید که اونجا گناه هست بعد گشته میبید، یا تبریک میکنید و گشته میبید. اگر گناه نباشد نشینید. لیکن باید کمبغل ها دعوت کرده شود. بنابراین وقتی که توی به خبر میکرده نشوید، اول همسایه ها، خیش و تبار از طرفی کلین، از طرفی داماد، همسایه ها بعد حرکت کنید کمبغل ها حتما اشتراک کنند. برکه توی در همون است. همون کمبغل یک طعام میخورد و در حق داماد و عروس دعا میکند، به سبب همین الله تعالی به این توی برکه میدهد. حتما کمبغل ها رو خبر کنید، بای ها رو چینده خبر نکنید. با یکی خیش است، با یکی همسایه است، با یکی مثلا رفت و آمد داره، در یک جا کار میکنه، علاقمندی دارید، خبر کنید. لیکن مخصوصا بای ها رو خبر نکنید. خب، و حضرت انس رضی الله عنه در دیگر حدیث میگن که پیامبر صلی الله علیه و سلم وقتی که زن گرفتن، اینا همون نکاح صفیه هست، این برای چی؟ بای ها رو برای چی خبر میکنیم؟ برای یک خاطر، من کان عنده فضل زاد فلیأتنا به. اینو در سفر بودن، سبحان الله، از سفر از طرف تبوک به سوی مدینه برمیگشت، از طرف خیبر تبوک همش در یک ناحیه طرف اردن است. وقتی برمیگشتن صفیه رو در راه خانه‌دار شدن، در راهی به سوی مدینه. سبحان الله، نکاح چه خیلی آسان بود. در سفر رفت سودیان همین خیلی خواستگاری کردن، راضی شد، مهرش گفتن به مهرش، صداقش برای مهرش، عتقش گفتن، آزادیش تحفه کردن، نکاح کردن، شاهدا رو آوردن، نکاح کردن و خانه‌داری کردن. سحر گفتن که من کان عنده فضل زاد فلیأتنا به، کسی که چیزی اضافگی دارد بیارد. گفتن ببینید، توی بینید برادران، کسی چیزی اضافگی دارد بیارد. گفتن دسترخوان کشیدن، کسی چیزی اضافگی دارد بیارد. قال فجعل الرجل یجیء بفضل التمر، یک آدم خرمای اضافگی می آورد، از خودش 10 دانه خرما دارد مثلا می آورد. و فضل السویه، آدم حلوا دارد کمتر. حتی جعل من ذلك سوادا حیثا، حتی از همین خرماهای و از همین چیزایی که در دسترخوان جمع شد یک حلوا آماده کردن. فجعلوا یاکلون من ذلك الحیث، از همین حلوای خرمایی میخوردن. و یشربون من حیاض الى جنبهم من ماء السماء، و در پهلوشون یک حوض بود، اون حوض دارای آب آسمان بود، یعنی آب باران. در یک حوض آب باران جمع شده است. حلوا رو میخوردن، همون نان باشد نان میخوردن و آبش به همون حوض آبی باران گرفته می نوشیدن. همین توی بود. سبحان الله. قال انس فكانت تلك وليمه رسول الله صلی الله علیه و سلم، این بود توی رسول الله صلی الله علیه و سلم. رواه مسلم، حدیث در صحیح مسلم است. ما نمیگوییم که شما به همون عصر برگردید، ما نمیگوییم که شما مثل همین مردم برید در پیش دریای آبی جمع شده کول توی دهید. نه، امروزه شرایط ها البته فرق میکند، لیکن به 10 نفر، به 20 نفر، هر کی قوتی توی دادن دارد. غیر از این برای چی اینه بعدی بای ها رو خبر نکنید آوردیم یا خبر کنید؟ بای که خبر کردید کمبغل هم حتما خبر کنید. بای برای چی خبر میکنید؟ بای، ای مردمی بای، وقتی که شما یک آدمی کمبغل آمده خبر کرد و یک چیزی دیگر میخواهد از این خبرش، او میخواهد با شما نزدیک شود، او میخواهد از شما یگان چی بهره برد. حتی بعضی علما میگفتن که گاه کمبغل به بای تحفه میدهد، یکی از هنرش، از چیزی عادیش
کمبغل به بای تحفه میدهد. مقصدش چی؟ مقصدش همین که این بای هم به وی تحفه بزرگتر دهد. بنابراین این نوعی صدقه، این نوعی هدیه را الله تعالی به پیغمبرش حرام کرد. ولا تمنن تستکثر، تو برای مردم هدیه نده با مقصدی زیاد کرده گرفتن. مثلا یک آدم وظیفه گرفته بیاد، اگر آدمو در و هدیه کتی پیشش میده، مقصد چی؟ مقصد از این بسیارتر رو یانده گرفتن. رئیس شهر شد یا پولی کلان یا ماشین کدی میدارن تا اینکه فلان گکتر زمین بی پول گیرن. ولا تمنون، ای پیغمبر تو برای مردم خیر و هدیه نده با مقصدی زیاد کرده گرفتن. و بعضی علما ممکن این به علما هم داخل دارد. یعنی برای آدمای کمبغل اجازت هست. این کمبغل برای با یه هدیه میدهد، مقصدش همین بای این به یگان چیزی هدیه کلان دهد یا به بای نزدیک شود. طبیعت مردم احترام بای ها هست. مردمی کمبغل بای و قول یه برادر که آخه بایی که هیچی نمی روید، برای چی مردم خود حرمت میکند؟ میگوید که آخه طبیعت مردم است. یعنی طبیعت مردم بای حرمت کردن است. بیچاره او بای کمتر عقل خود را کار فرماید. وقتی که شما به تویش خبر کرد، در حال یک کاندیسنر، یک ماشین جامشویی، یه چی هدیه برید به همین دو خانه‌دار شما. نشموی فقط برای خوردن تکلیف نکرد و آبا یک کله کمتر کار فرمایید. بایها به همین خاطر دعوت کرده میشه. یا یک قسمتی توی برداشت کنید، باید که به توی چی کم بودی داری، من $100 من $200 مقصد به توی استفاده کن، یا من لباس خر اگر امکانیتش دارید. البته خیشتون هست، همسایتون هست، نزدیکتون هست، دستگیری کردن در کار. آن آدم هایی که خانه‌دار شدن میخواهند، آن آدمی که حلال و پاک زندگی کردن میخواهد، در توی وی باید همه کسه سهم گذاشته باشیم تا اینکه همین دو جفت حلال زندگی کند. بلای و فتنه و زینای و ریبای و بلا از بلاهای آسمانی و زمینی از سر سرزمین دور میشه به سبب حلال زندگی کردن اینها. هر چقدر فسق و فجور و زینای و حرام در جامعه زیاد شد، همین قدر برکت برداشته میشد، همین قدر بیماری ها، همین قدر بلاها آمده میگیرد. همین پول به دیگر جای هم میدید 10 برابرش، به جایهای حرام میدید، به کسهای میدید که حرام خورند، ناکس هستند، سزاوار یک تین نیستند، به آنها شما هزارها میدید. بگذارم یه همسایه کمبغل یا هم محله کمبغلتان خانه‌دار شد، یه چی هدیه دهید در روز تویش، یه چی برای تویش یاری کنید. یعنی حدیث وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم کسی که چیزی اضافگی دارد بیارد، آوردن به دسترخوان ماندن و همه کس همون خوردن و همون توی بود، این تشریع هست، این شریعت هست، این درس هست برای مردم که این مردم همین بچه اگر کمبغل باشد بگذار 10 نفر یاردم کنید و همینه توی کنید. شرط نه که اون تویای در توی خانه ها، توی های با دبدبه، اسراف ماشین ها، اسراف دیگر کارها نه. همین یک اعلان به مقصد آید. 10 نفر از 20 نفر از یک طعام خورند و دعا کنند همین جفتی پاک نکاحشان مبارک باشد. با همین اعلام میشد که این نکاح است، این پنهانی نیست، این عقد حلال است. با همین مقصد به جا می آید. خب و این چنین به توجیه ربانی، به دستور الله از بالای 7 قبض آسمان نظر کنید. الله تعالی در سوره اعراف میگوید که و کلوا واشربوا ولا تسرفوا، خورید فرمان است، نوشید فرمان است، ولا تسرفوا از حد زیاد نخورید. یعنی به جای نفسو برای شراب هم نخورید، تا گلو نخورید، پیش از سیر شدن بس کنید. این بهترین دستور است. حتی وقتی بعضی نصرانی ها قرآن را میخواند میگوید که قرآن را خواندم، در قرآن علم طب نیست. بعد یک عالم میگوید که در 3 کلمه یک آیت الله تعالی طب را جنبست کرد. کلوا واشربوا ولا تسرفوا، خورید نوشید اسراف نکنید، خورید طعام‌های غذاناک را، فایده‌ناک را، این شفا هست، نوشید شفا هست،
ولا تسرفوا، از حد زیاد نخورید که علتی بیماری، تمام بیماری ها از پرخوری بود. خب یعنی در توی ها 4-5 نمودی طعام، حلواها، میوه ها، شیرینی ها، خورش های گوناگون، گوشت مرغ، گوشت ماهی، گوسفند، اینا اسرافند. طعام دید که مردم سیر شوند. هیچ گپی نداره یگان قطره از شیرینی ها، نوشاکی ها میلی، لیکن اسراف نکنید. برای خودنمایی، برای به مردم انسانی قرضدار یک عمر. سبب قرضداری چیست؟ توی است. توی کلام کرده است، از حجم خودش کلام کرده است، به ریبا قرض گرفته است. ولی وقتی که ما از بانک پول نگیرگوییم، آدما میگن که شما با ما پول تید نباشد یا از کجا گیریم نباشد. شکایت های مردم بینید از بانک ها، چه خیل شکایت دارن، چه خیل بانک آنها رو فریب کرد، چه خیل آنها در امروز مفلس شدن، یعنی بانکرات شدن. همین خیلی پشیمان هستن که برای چی من به فایز پول گرفتم، برای چی به پرسنت پول گرفتم. ولی بسیار آدمایی به من شکایت ها کردن، بعضی آدمایی که حتی ظاهرا حاجی و نماز خوانن به پرسنت پول میدادن. نعوذ بالله. کسانی که قرضدار هستید فقط تنی مالتید، اما $1000 گرفتید، $1000 برگردونید، ریبای نتید، اضافگی نتید، و حرام است. این خیلی عقد هم نمی کردید باید. یعنی توی میکنن، توی وایمه، خودنمایی، با اون چیزی که در خودت نیست خودت را زینت نده. کسی که خودش زینت یاد به چیزی که در خودش نیست، الله تعالی به بیزید میکند، شرمنده میکند. بعد همین نکاح سبب میشد که شما بانکرات هستید، شما یک عمر قرضدار هستید، در مدر هستید، غریبی هستید، در بلا گرفتار هستید. برای چی؟ برای اینکه شما در ابتدا الله تعالی را گناه کردید، تویتان طبق دستور شریعت نشد، ریاکاری کردید، خودنمایی کردید، به ریبا پول گرفتید، توی خانه های زیاد کردید، اسراف کردید، طعام حرام گذاشتید در تویتان، در تویتان موسیقی آوردید، رقاصه آوردید، و کی بانکرات شد. بنابراین خورید، نوشید، توی دهید، ولی اسراف نکنید. و پیامبر صلی الله علیه و سلم در حدیث احمد گفتن که کلوا و اشربوا و تصدقوا بغیر اسراف ولا مخیله. شما خورید، نوشید، صدقه هم کنید از اضافگیاش، اسراف هم نکنید و فخر هم نکنید و مردم مالاتون رو نشان داد و خودنمایی نکنید. خب این بود درباره توی است برادرای عزیز. اگر کسی که با همین اسلوب اگر خانه‌دار شود، انشاءالله یعنی که او روزی نیکی را می‌بیند. و اینچنین نکاح چخیلی که در بالا ابتدای صحبت گفتیم وعده الله تعالی هست که در آن وعده بایگری داده شده است، کسی نکاح میکند بای میشه. ببینید یه حدیث را میگویم، هم عایدی مهر است، هم عایدی توی هست. ببینید اولش حدیث عبدالرحمن ابن عوف در ابتدا خواندیم. پیامبر صلی الله علیه و سلم عبدالرحمن ابن عوف در کوچه دیدن که از وی بوی عطر می آید، خوشبویی، و غالبا آدم به خودش اهمیت دهد، غالبا یعنی یگان نویگری هست. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه مهیم، ها عبدالرحمن چی گپ؟ بوهای خوش آمده است بس. میگه که یا رسول الله تزوجت امرأة من الانصار، یا رسول الله یک از انصاری های از زن گرفتم. وقتی که مهاجران از مکه به مدینه آمدن، نه خانه داشتن، نه در داشتن، نه مال داشتن، هیچی نداشتن. اکثری اونها زناشون رو ترک کرده آمدن، اینجا زن ندارن در کشور غریبی. عبدالرحمن ابن عوف در بازار تجارت شروع کردند و یک هفته نگذشته خانه دار شدن. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم پرسیدن که ماذا اصدقته، به صداقش چی دادی به مهرش؟ گفت که یا رسول الله قدر نواتی من ذهب، قدری دانه که خرما طلا دادم. یعنی 3 گرم، 2 گرم، 4 گرم دانه که طلا چقدر است؟ و قدری همون، یعنی شاید به شکلش، شاید به وزنش.
وزنش سبکتر است، شکلش خیلی کلانتر است. همین قدر طلا دادم یا رسول الله. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که اولین ولو بیشد، توی کرده ده اگرچه با یک گوسفند باشدم، یک گوسفند باشدم یک توی کن، یعنی اقلا یک گوسفند کدی توی کن. گفتم حالا که عبدالرحمن ابن عوف علاکه خاندار شدگی بود، یعنی زندگی میکرد علاکه با همسرش. توی بعد این دلالت میکنه که توی شرط نه که پیش از یعنی که نکاح باشد. یعنی اجازت است که ممکن شرایطی امروزه نمی بردارد، نکاح کنیدون 10 نفر 5 نفر خویش و تبارای جمع کنید در حضور 2 شاهد نکاح خوانید، رازگی پدری دختر یا برادری دختر ولی دختر هست، شاهدا هست، نکاح به جا آمد، بگذار اینا رفته خانه‌داری کردن گیرن، توی بدی 1 ماه یا بدی 2 ماه یا بدی 1 سال هیچ کفی ندارد اگر امکانیتی توی کردن داشته باشید. چون که پیامبر صلی الله علیه و سلم عبدالرحمن ابن عوف تنقید نکرده، نگفتن که تو اول باید توی میدادی بعد خانه‌دار میشدی، نگفتن توی کرده، گفتن مادامی که خانه‌دار شدی توی کن. گفتن این روایتی بخاری مسلم است. اینم روایتی بخاری مسلم است برادرای عزیز. با امام بخاری یک در ابتدایش باب گذاشتن و همین حدیث باب گذاشتن. چی گفتن؟ باب تزویج المعسری، باب درباره خانه‌دار کردن آدم دشوار، آدم معسر، آدمی که زندگیش دشوار شده است، پول ندارد. یک جوان خانه‌دار شدن میخواهد و پول ندارد، همین معسر میگن. همین ما دستگیری کرده خانه‌دار کنیم، های قدرتش داریم. مثلا 10 نفر اگر همین اهل مسجد که در یک مسجد نماز میخونیم 10 نفر هم تو یک جا شینیم، اگر یک کسی میتونیم توی کنیم، همین تویایی که از نامبر کردیم، تویای سبوک، میتونیم همین خیلی یک توی عادی کرده. بیایید این بچه بیچاره غریب است، پدر و مادرش در تاجیکستان است، خانه ندارد، در غریبی، جوان 24 ساله شده است، 25 ساله شده است، زن گرفته نمیتوند، پول ندارد. بیایید یک تشویم همین نکاح کنیم. یعنی که باب تزویج المعسری، باب درباره نکاح کردن شخصی دشوار حالت، آدمی که پول ندارد. لقول الله تعالی، بنابر قول الله تعالی که یکونوا فقراء یغنیهم الله من فضله، اگر آنها کمبغل باشه الله تعالی آنها را بای میکنه. به سبب نکاح سبب میشد که انسان بای شود. بنابراین یک کمبغل ما اگر گرفته نکاح کنیم اینو بای میشه. یک فایده ما به یک برادری مسلمان، به یک خواهری مسلمان میرسد. بعد از آن حدیث سهل روایت کرد. عن سهل بن سعد رضی الله عنه قال جاءت امرأة الى رسول الله صلی الله علیه و سلم، یک زن آمد به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم. ببینید برادران و خواهران عزیز، بنابراین صحابه ها بهترین انسانیت از روزی که الله تعالی آدم را آفرید تا روز قیامت، بهترین یک عصری که در یک وقت اینقدر مردمی نیک جمع شده است، این صحابه های پیغمبر صلی الله علیه و سلم، عصری که آنهایی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم را دیده زندگی کرد. این زنک آمد به مسجد و رسول الله صلی الله علیه و سلم حلقه علمی داشتن و مردم صحبت علمی درس داشتن. آمد و در روی پیغمبر صلی الله علیه و سلم راست ایستاد. سپس گفت که انی وهبت نفسی لک، یا رسول الله من نفس خودم را به شما بخشیدم. یعنی این نوع نکاح خاص به پیامبر صلی الله علیه و سلم اجازت است که یک زنک میتونه داماد خودش رو به پیامبر صلی الله علیه و سلم بخشد، بدون چیزی، بدون مهر، بدون هیچ چیز، همین که خودش بخشد. پیامبر صلی الله علیه و سلم قبول کردن درست است. این برای دیگرها نیست. خالصتا لک من دون المؤمنین، یعنی این نوع حکم ها خاص به پیامبر صلی الله علیه و سلم است، به مؤمن ها نه. لیکن پیامبر صلی الله علیه و سلم رفع رأسه، سری مبارک خود را برداشتند و سرشون فرو خم کردند، یعنی نگاه کردند و سرشون خم کردند. فقامت طویلا، اون زنکم راست ایستاده است بیچاره دراز. پیامبر صلی الله علیه و سلم جوابی قبول یا رد ندادند.
سر برداشتن و سرخم کردن یه امراتی. فقال رجل زوجنیها ان لم یکن لک بها حاجه. یا رسول الله اگر به این زن حاجت نداشته باشید و من خانه دار کنید. خیلی پیامبر صلی الله علیه و آله زن دارم، 4 تا 5 تا شاید داشتن اون وقت. یا رسول الله اگر به زن حاجت نداشته باشید، یعنی به زنگیری حاجت نداشته باشید، و من همین زن خانه دار کنید یا رسول الله. پیغمبر صلی الله علیه و سلم حق دارن که به اجازتی پدر و مادرش یک مسلمان زنه گیرن به اون کس شوهر دهن، چون که الله تعالی میگه که النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم، پیغمبر برای مؤمنان از نفسهاشون دیده اولاتر و حقدارتر هستند صلوات الله و سلام علیه. حق دارم. بنابراین پرسید یا رسول الله زوجنیها ان لم یکن لک بها حاجه. رسول الله زوجنیها ان لم یکن لک بها حاجه. یا رسول الله همین زنه به من خانه دار کنید اگر حاجت نداشته باشید. اونا از روی پیغمبر صلی الله علیه و سلم میفهمیدن، بنابراین بیهوده این پیشنهاد نکرد. و فهمید که پیغمبر صلی الله علیه و سلم عین حال زنگیر نیستند، بنابراین در حال فرصت غنیمت دانست، خوشا به حالش. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتن که هل عندك من شیء تصدقها، تو یگان چی داری که به مهرش دهی؟ گفت که ما عندي الا ازاری. یا رسول الله من فقط ازار دارم. ازار همون یک پارچه متایی که عضوهای پایانی بدن میپیچاندن، از ناف تا زانو پیچانیده میشد، مانند همین سچاق. احرامی که حاجی ها میپوشن دوتاش نداشت، یعنی قسمی بالایش نداشت، فقط ازارش داشت. غسل کند همین گدی با خودش پاک میکند، با همین میپوشد، به کوچه میبرد. آفتاب گرم حاجت نداره به دیگه لباس. بیچاره ها یک زندگی ساده و عادی داشتن. ما عندي الا ازاری هذا. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه این اعطیتها ازارک جلست لا ازار لك. اگر ازارت دهی به مهر، خودت به ازار میمونی، نمیشه ازار. این ازار عورت میپوشد، این فرض است. یعنی که به قول استادمون که هیچ چیزی ندارد غیر ازارش، ولی خانه‌دار شدن میخواهد، پاک زندگی کردن میخواهد، گناه کردن نمیخواهد. چیزی ندارد غیر ازارش، زن گرفتن میخواهد. اهمیت دهید برادرها، حدیث بخاری و مسلم است. اینو فقط برای خواندن و برای گوش کردن نیست. این حدیث ها این اعطیتها ایاها در بعضی روایات جلست لا ازار لك فالتمس شیئا آخر. در دیگر چیز جستجو ازار نمیشه، چون ازار دهی خودت به ازار میمونی، نمیشه. دیگر چیز جستجو کن. قال ما اجد شیء، گفت چیزی ندارم. قال التمس ولو كان خاتما من حدید. مثلا اگرچه یک انگشترینی آهنین یافته بیار، یک سوم است آخر، ارزان است. یک انگشترین آهنین ارزان است. یک انگشترین آهنین بیار. فلم میجید. به همین هم قدرت نداشت، هیچ چیزی نداشت. این روایت کوتاه‌تر آورده در بخاری چندین جاش آمده است. بعد در یک روایت دیگر میگه که همین آدم وقتی که چیزی نمیاد، پیامبر صلی الله علیه و آله میگه یگان چیز یاب، رفته جستجو میکنه هیچی نمیاد، میگه که هیچی ندارم یا رسول الله. بعد پشتش به پیامبر صلی الله علیه و سلم گرداند و برفت. یعنی ناامید شد که پیامبر صلی الله علیه و سلم است گفتن امعك شیء من القرآن، جاء معك من القرآن شیء، آیا تو چیزی از قرآن حفظ میدانی؟ گفت که نعم، سوره کذا و کذا، سوره فلان فلان سوره ها رو میدونم، یک چند سوره ها رو نامبر کرد، از جمله سوره یاسین را، فلان سوره ها رو از یاد میدونم یا رسول الله. گفت که زوجتکها بما معك من القرآن، همون قرآنی که حفظ میدانی به عوض تعلیمی همون قرآن من تو رو خانه دار کردم. یعنی همون قرآن هایی که حفظ میدانی به این زن تعلیم میدهی، به عوضش معلم باید به تعلیمی دادگیش از شاگردش پول گیرد که اویلیک، به عوض همین تعلیمی دادگی همون مهرت به من تغری کردم، به همون نکاح کردم.
زوجتکها بما معک من القرآن، یعنی قرآن تعلیم میدهی به عوضش پول نمیگیری، همون مهر حساب میشه. من همون که توی خانه دار کردم گفتم. یعنی با همین پیامبر صلی الله علیه و سلم همین جوان خانه دار کرد. ببینید یه جوانی که یه لباس دارد یا ایزار دارد، زن گریف برو و از پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم خانه دار شد. توی هم نکردن دیگه، این حاجت مهر دادن نه، مهر واجب است. مهر امروز ندهد فردا، فردا ندهد پس فردا، سال آینده نسیه و ممکن است. مهر حتمی از واجب است. لیکن چخیلی که در صحبتی گذشته هم گفتیم، حاضرم با نقل میکنیم مهر باید چقدر باشد. مهر شرط نه که پیش از توی دهید، حتی در وقت نکاح اگر مهر ذکر نکندم هیچ گپ نه. مهر فرض کردیم نگفتن، معین نکردن، همین خیلی بدون ذکر مهر نکاح کرد، نکاح صحیح است، درست است. بعد یک چی میدهد، یک انگشترین است، طلا هست، نقره هست، آهن هست میگذار، یا لباس است، یک چی میدهد، یا پول است میدهد. ببینید صحابه ها خیلی خانه‌دار شدن برادرای عزیز. خب مهر عبارت از یک نوعی احترام، از یک نوعی تقدیر. این یک قیمتی بزن نه. اون 18 سال پدر و مادرش رو تربیه کرده است، این $100 شما یا $500 شما یا $10 شما، این نرخ این زن نیست. این همچون یک نمودی احترام و تقدیر و یک تحفه هست. یعنی نه این نرخ نیست. و آتوا النساء صدقاتهن نحله، امر الله است در سوره نساء آیه 4 که الله تعالی برای زنها صداق آنها، مهر آنها را دهید. فإن تبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنیئا مریا. اگر رفتو بعدی دادنتون از همون مهر برای شما با یگان چی بخشن یا یگان چی تحفه کنن، خورید، حلال و پاکتان باد. لیکن باید دادن در کار مهر. خب چقدر مهر؟ و الصحابه رضوان الله علیهم کانوا، صحابه ها الله تعالی از آنها راضی شود، ملء الکف من الدقیق او السویق او التمر، مهر میدادن به زنهاشون پوری کف آرد یا حلوا یا خرما. یعنی یک کف خرما هم داده بودیان به مهر، یعنی 1 کیلو هم نمیشد. 1 کیلو اگر $2 یا $5 هست، یعنی چیزای معده هم میدادن. جابر ابن عبدالله رضی الله عنهما میگن که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که من اعطا فی صداق امرأة ملء کفیه سویقا او تمرا فقد استحل. روایت ابو داود. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگن که کسی که برای مهر یک زن ملء کفیه، پوری 2 کفش، یعنی 2 کفش پر کرده، حلوا دهد یا خرما دهد، همون زنه که حلال کرده است. یعنی این قاعده شریعت است، باید مهر دهید. ببینید پوری 2 کف، 2 کفتون پر کرده آرد یا گندم یک چی دیدم، همین مهر کمترینش به جا می بیاد. حضرت سعید ابن مسیب سیدی تابعین بودن، دخترشون به 2 درهم دادن. 2 درهم تقریبا 6 گرم نقره میشد، یعنی 50 سومون نمیشد، یعنی این اطرافا 50 سومون یعنی $5. همین به دادیان دخترشون به یک طالب علمی که زنش میمارد، شاگردشون، میگن که برای چی چند روز است در درس نیستی؟ میگه زنم وفات کرد. زنم وفات کرده باشه کن بیزن میشینی؟ میگه من کی زن میتیه آدمی 2 درهم داره به من 2 درهم همگی در بیساتم پول داره کی میتیه؟ من میتیم. افته دخترشون در مسجد نبوی، در مسجد پیامبر صلی الله علیه و سلم، داماد ابو هریره بودن خودشون، دختری ابو هریره گرفته بودن، راوی اسلام دخترشون به همین یک شاگردشون که زن مرده هست دختری خانه دادن به 2 درهم، به توی به هیچی. مختصری منهاج القاصدین ده امام مقدسی ذکر کردن. و عن عائشه رضی الله عنها ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال ان اعظم النکاح برکتا ایسرهن مؤونة. حضرت عایشه گفتن که پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن که مبارکترین زنهایی که صداقشان کم است، یعنی مهرشان کم است. روایت احمد. خب وقتی که پیامبر صلی الله علیه و سلم یک صحابه رو دیدن که یک دختری انصاری گرفته است،
گفتن که انظرت الیها، به این زنی گرفتگی نگاه کردی، یعنی به چشم و رویش یا مراتب نگاه کردی. نگاه کنید تا که فإن فی عیون الانصار شیئا، چشم انصاران یک چیزی هست. گفتن پیش از زن گرفتن یک بار نگاه کنید، یعنی نگاه کردن بر روی رخسار و چهرهش اجازت هست. کلون و داماد بیند یک درکشه، نادیده کلین نکنید. بعد گفتن که علا کم تزوجتها، به چند پول خانه‌دار شدی، چقدر مهر دادی؟ گفت که اربع عواقین، 4 عواق نقره دادم یا رسول الله. بعد پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه شما نقره رو از کوه تراشیده می آیید؟ ما گفتن برای تو نمیتونیم این قدر مهر داده. ایست گفتن حالا یگان خیر شود یا به فلان جا میفرستانم. گفتن این دلالت میکند که این آمده است تا اینکه مهرش از پیامبر صلی الله علیه و سلم یاردن پرسد. این دلالت میکند که آدمی زنگیر به برای مهرش یا برای تویش دستگیری کرده میشه، یاردم کرده میشه. و قدر امکان یک چی دهتون، یار و دوستا خویش و تبارها، تا اینکه همین برادر زن گیرد. روایت مسلم. و حضرت عمر هم گفتن که در مهرها غلو نکنید تا قیمت مهر نتیتان. اگر این در دنیا آبرو باشد یا تقوا در نزد الله باشد، پیامبر صلی الله علیه و سلم به این سزاوارتر بودند. ما استق رسول الله صلی الله علیه و سلم امرأة من نسائه ولا استقت امرأة من بنات اکثر من 12 اوقیه. پیامبر صلی الله علیه و سلم یگان زنک به مهری از 12 اوقیه زیاد ندادن. دختراشون از همه دخترای با نسب با شرف، دختری محمد صلی الله علیه و سلم، دختری محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم، مثلا یگان تی آنهای مهرش از 12 اوقیه بلند نبود. این روایتی هم ترمذی و نسائی و ابو داود و ابن ماجه و احمد، حدیث صحیح است. امام ترمذی گفتن که والاوقیه عند اهل العلم 40 درهم، یک اوقیهش در نزد علما 40 درهم است. خب و 12 اوقیه یعنی 400 درهم، 480 درهم میشد. گفتن 480 درهم یعنی زیاد و زیاد اطراف $1000. از همه قیمتاش همین است. حدیثی صحیح است. در همین قدر آیید مهر کفایتی میکنیم برادر عزیز. این صحبت هایی که حالا شنیدید، آیدی توی، آیدی فضیلت خانه‌دار شوی و مقدار مهر، این دلالت میکند که شریعت ما برای ما آسانی را میخواهد، برای ما دشواری را نمیخواهد. از ما میخواهد که ما حلال و پاک زندگی کنیم، جفتی پاک داشته باشیم، زندگی حلال داشته باشیم. بنابراین کسانی که تا امروز خانه‌دار نیستید، بعد شنیدن این سخن در حال از پس جستجوی همسری پاک یا شوهری پاک، جفتی پاک برای خودتان و برای نزدیکانتان کوشش کنید. کسی بی زن است، زن تیتان، کسی بی شوهر است، به شوهر تیتان. کوشش کنید مردم خانه‌دار کنید. به این فضیلت نکاح و این تاج فضیلت است. علامه بکر ابو زید ذکر کردن نکاح، ازدواج تاج فضیلت است، یعنی بهترین عملهایی که شرفی و آبروی فضیلت انسان و عائله انسان نگاه می‌دارد نکاح است. نکاح که کردید از زنا دور میشید، از بی آبروگی دور میشید، حمایه میکنید شرف و آبروی و پاکیگری و عفت خود را. الله تعالی برای هر یکی ما و شما، برای جمله مسلمان ها توفیق بندگی، توفیق طاعت و پرهیز از معصیت کرامت فرماید. آمین یا رب العالمین. فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. و اگر خود نمیدانید از اهل علم بپرسید.